امشب نزدیک 2 ماهه که ما اومدیم دانمارک. امروز بعد از 1 ماه و حدوداً 20 روز همسرم حقوق گرفت. تقریبا 1 ماه و 20 روزه که هم شبا هم صبح کار میکنه. فقط یه تایم ظهر 3-4 ساعت میاد خونه، میخوابه و دوباره پا میشه میره سر کار تا ساعت 2 نصف شب، بعضی وقت تا 3. تقریبا اندازه 2 نفر داره کار میکنه و من هر شب تنها، هر روز عملا تنها. نه صدایی تو خونه هست، نه امیدی دارم کسی در رو بزنه بیاد تو، نه وقتی دلم میگیره میتونم به کسی تکیه کنم بگم میخوام نیم ساعت با هم بشینیم حرف بزنیم. بعد از این همه کار کردن، اندازه کار 1 نفر، حتی کمتر بهش حقوق دادن. همسر من سطح زبانش زیاد خوب نیست، نمیتونه ارتباط بگیره، نمیتونه حرفشو بزنه، نمیتونه حقشو بگیره و این خیلی من رو اذیت میکنه از نظر روحی. و باز چون مجبوره ادامه میده. نمیدونم، شاید این خودش هم یکی دیگه از چالش‌های مهاجرت باشه. شاید چند وقت دیگه به این روزا بخندیم، ولی امروز خیلی دلم گرفته. این چند شب اینجوریم، میرم میشینم تو فضای سبز کنار خونه، چقدر بشینم، چقدر این طرف اون طرف رو نگاه کنم، این شبا تموم بشه، این ساعت ها بگذره، یه روز دیگه تموم بشه. نمیدونم کارم درست بوده یا نه، نمیدونم ما که اینطوری بودیم و ظرفیتشو نداشتیم کار درستیه که اومدیم یا نه. خدا کمک کنه و این روزا سریعتر بگذره. اینم وضعیت من بعد از 2 ماه از مهاجرت. یه شب‌های طولانی و ساکت و تلخ دانمارک.